خب من یه سری جزئیات یعنی بیشتر جزئیات رو در آوردم، فقط یه خورده نیاز به تمیزکاری داره که بتونیم جزئیات بیشتری رو بهش اضافه بکنیم. خیلی دیگه نمونده تا تمام شدن کار. یه دور سنبالی 150 بهش میزنیم و جزئیات پا و دست رو بهش رسیدگی میکنیم، صورت هم همینطور و کار آماده است که روغن نهایی رو بهش بزنیم.